سلام، به چنل هوش مصنوعی من خوش اومدین. ترامپ دستور ایمنی هوش مصنوعی بایدن رو لغو کرد. تمرکز روی نوآوری. اولین قدم ترامپ دستور اجرایی سال 2023 بایدن برای ایمنی کردن هوش مصنوعی رو لغو کرد. این تصمیم در حالی گرفته شد که اروپا قوانین خیلی سختگیرانه تری به نسبت امریکا تصویب کرده و با این حرکت ترامپ امریکا بیشتر از همیشه به سمت توسعه پرشتاب هوش مصنوعی پیش میره. دیپسیک از نسخه آروان خودش رونمایی کرد. این مدل هوش مصنوعی با مجوز MIT قصد داره دنیا رو تکون بده و مدعی رقابت با مدل اووان اوپن AI شده. موضوع جالب اینجاست که این سیستم کاملا رایگانه. وقتی شما قابلیت دیپ تینگش رو استفاده میکنید باعث میشه که واقعا ریسرچی که انجام میده خیلی عمیق‌تر باشه و درکش از سوالات و موضوعاتی که وجود داره واقعا بالا هستش. این اقدام دیپسیک نشون میده چین کورس رقابت در حوزه هوش مصنوعی رو جدی گرفته و در مقایسه با عملکرد این سیستم حتی بعضی از توانایی‌هاش بیشتر از چت جی پی تی اووان هستش. هوش مصنوعی لوما AI نسخه ری 2 خودش رو معرفی کرد که برای ما با کیفیت فوق‌العاده عالی ویدیو میسازه. ویدیوهایی که با AI جنریت شدن رو تا 10 برابر بهتر از نسخه قبلی ارائه میده. فوق‌العاده است و این میزان پیشرفت باور نکردنیه. از نظر هویت بصری، از نظر واقعی بودن تصاویر و قابلیت‌های جدید دیگه که به زودی قراره با هم ببینیم، مثل ویدیوهای تبلیغاتی یا ساخت فیلم یا تیزر خیلی با کیفیت. استیبل دیفیوژن پوینت اوارد 3D منتشر شد که میاد بر اساس شیئی که شما بهش میدید میاد یه مدل 3D خیلی با دیتیل بالایی برای شما از اون شی میسازه. مثلا شما یه قوری میدید و میخواین که طراحی سه‌بعدی این قوری رو توی زوایای خیلی ریزتر به شما بده و این کارو میکنه. با حالا توی چیزای دیگه هم خیلی میتونه این قضیه کمک کنه به مخصوصا طراحا و دیزاینرهای سه‌بعدی و کسایی که میخوان پرینت سه‌بعدی بگیرن. میتونه خیلی مهم باشه. این قابلیت برای طراحای جواهر هم واقعا میتونه گزینه خیلی خوبی باشه و هر چیزی که توی ذهنشون هست رو میتونن توی این سیستم پیاده بکنن. برای اینکه شما هم ازش استفاده بکنید لینکش رو توی دیسکریپشن بر شما میذارم که بتونید استفاده کنید. این بود ویدیوی امروز. امیدوارم دوست داشته باشید و مفید بوده باشه براتون. با لایک و سابسکرایبتون میتونید به من انرژی بیشتری بدین و باعث بشین که ویدیوی من بیشتر دیده بشه. بازم از همراهیتون ممنون. خداحافظ.